یونیت سردخونه داریم. یه نکته خیلی جالب داره. ببینید ما یه اوی سپراتور داریم مارک کسته، یه کارتر داریم پر از کف. این سمت ساید گلس هم براش کار گذاشته شده. یونیت خیلی تمیز جمع شده. کننده کاری که این کار انجام داده کارش تمیز بوده. ما یه ایراد جالب داریم توی این. همکارا میگن که فشار روغن زیاد بالا نمیادش، فشار روغنمون کمه. از یه طرف دیگه ما کف داریم. کف نشون دهنده این میتونه باشه سوپرهیت بالاست یا برگشت مایه. دمای ساکشنمون خوبه، هنوز سوپرهیت رو چک نکردیم. دمای کارترمون هم این شیر رو میبندیم الان خوبه. اما چرا کف رو داریم؟ ببینید اویل سپراتورها یه ایرادی دارن. خیلی وقتا دست بهشون که میزنی دائم داغ هستن. این دائم داغی باعث میشه گاز داغ دیسچارج به صورت مداوم میزنه داخل کارتر. وقتی که میزنه داخل کارتر کف تو روغن ایجاد میشه. یه ایراد بزرگ دیگه دارن. ما تو اویل سپراتورهای بزرگ برای کمپرسورهای اسکرو استاندارد داریم که این اویل سپراتور پایینش یک عدد هیتر نصب میشه. این هیتر یک ترموستات داره، یا در زمان خاموشی یا با ترموستات فعال میشه. همکارا میگن زمانی که دستگاه روشن میشه صبحهای زود، ما توی این ساید گلاس کف داریم. دمای خط لوله برگشت خنک هست. علت اینه که مبرد کندانس شده داخل روغن، یه دفعه که برمیگرده شروع میکنه به برودت تولید کردن. راهکار چیه؟ ما درسته تو اویل سپراتورهای بزرگ محل غلاف هیتر داریم، اما روی اینا هم میتونیم یک کمربند کمپرسور مثلا اسکرال نصب کنیم که هیتر باشه. در زمان خاموشی یا با ترموستات بیادش تو مدار برای جاهایی که این قضیه برامون مهم هستش. ببینید جایی که سرد امکان داره بشه، زمانهای خاموشی طولانیه، حتی تو بعضی موارد تو هوای آزاد قرار میگیره، ما اویل سپراتور رو باید عایقش کنیم. خب ما اینجا یه یونیت دیگه داریم. بریم چند تا چیز جالب توی این ببینیم. توی این یونیت کف داریم توی ساید گلاس. اویل سپراتور رو چک میکنیم، لولش داغ نیستش، تازه راه اندازی شده. باید توی کارکرد طولانی مدت هم چکش کنیم. نکته بعدی فیلتر درایر نگرفته. از این طرف فشار ساکشن رو نگاه میکنیم و فشار روغن. ساکشن 60 PSI، بین 58 PSI و 65 PSI بازی میکنه. ما یه چیزی داریم به نام هانتینگ، نوسانی عمل کردن اکسپنشن والو. اکسپنشن والو به صورت سینوسی عمل میکنه، باز میکنه میبنده، باز میکنه میبنده. اما اینجا حالت ضربه‌ایه، نمیشه گفتش که ما هانتینگ داریم. فشار اویل پمپمون هم تغییرات داره. این رو باید چک کنید چرا مبرد به صورت پالسی وارد اواپراتور میشه، از اون بعد به صورت پالسی میاد سر ساکشن کمپرسور. این لولمون هم شد به صورت دائم داغ، این هم باید چک بشه. گاز داغ رو یه سری داره میزنه کارتر. یکی از معضلات اویل سپراتورها همین موضوع هستش.